کتاب السنه نوشته ابی بکر، امام ابی بکر احمد ابن عمرو ابن ابی عاصم، متوفی سال 287 در سال 14/19/1998. در کجا چاپ شده؟ در ریاض. در کجا؟ ریاض مثلا در ایران، ریاض در عراق، مناطق شیعه، نه ریاض مرکز وهابیت، اونجا چاپ شده. ملاحظه کن این حدیث اول. عن عمران بن حسین قال رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم، رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمود: علی منی و انا منه. علی علیه السلام از من و من از او هستم. و هو ولی کل مؤمن من بعدی. و هو ولی و پیشوای هر مؤمن بعد از من هست. پیشوای هر مؤمن، هر کسی که مؤمن است پیشوای او بعد از من امام علی علیه السلام. پس ابوبکر عمر رفت، خلاص شد. پیشوا بعد از پیغمبر امام علی علیه السلام. ابوبکر عمر عثمان نیستن. خب پس معلوم شد مذهب شما حقه افراده. افراد میدونی چی یعنی؟ جعلی. همه چیزتان جعلیه. چرا خاموش یک لحظه گوش کن دیگر، حدیثو گوش کن بعد حرف تمام شد. این حاشیه نمبر 1، حاشیه شماره 1 گفتم که استاد حدیث در دانشگاه امام محمد ابن سعود الاسلامیه در ریاض این کتاب را تحقیق کرده. او چی میگه در باره این حدیث؟ ملاحظه کن. حاشیه نمبر 1: اسناده صحیح، رجاله رجال مسلم. سندش صحیحه. این مشایخ این حدیث، کسانی که این حدیث را روایت کرده، همش راویان صحیح مسلمه. پس حدیث بهترین نوع صحیحه. پس بعد از پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله و سلم ولی کیه؟ پیشوا کیه؟ امام علی علیه السلام. ابوبکر عمر عثمان رفتن، تمام شد. و شما این را قبول نداری. اون کسی را که پیغمبر امام تعیین نکرده او را امام قبول داری. اون کسی را که پیغمبر تعیین کرده او را امامتش را قبول نداری. بعد من دوست دارم. ولی بفرما الان چی میخوای بگی؟ مصطفی سعی کنی خودتان بعضی چیزایی هست که کتابایی هست که اینا کتابایی هست که کتابای صحیح المسلم و صحیح البخاری کی هست، حدیثایی هست که پیامبر سلام، حدیثایی هست که حدیثایی هست که بسیار مردم پیرو صحیح المسلم و صحیح البخاری است. این کتابایی که میری بسیاریش دست جور کردنی خودتان است. نه این کتاب الان نشان دادن دیگه، عربستان سعودی ابی بکر ابن ابی عاصم بزرگوار. این من درست کردم، حالا گوش کن. میگه این ابوبکر ابن ابی عاصم این را شیعه درست کرده. خب اینو ببین، این شب نشان میدیم. این کتاب سیر اعلام النبلا نوشته ذهبی ناصبی، جزء ثالث عشر. ملاحظه کنید. ابن ابی عاصم این صفحه 430. حافظ کبیر. اینو میگه شیعه درست کرده. این شیعه درست کرده. اینا امام بارع، حافظ کبیر، امام بارع، یک امام بسیار با مهارت در فن حدیث، متبع للآثار، محقق احادیث، کثیر التصانیف و تصانیف بسیار جا. این شیعه نیست بابا. ذهبی خودش ناصبیه، اینا تعریف میکنه. این از عمریه است. نه خاموش.